خداوند دستور داده که قبل از عقد رضایت دختر رو باید پرسی. خودم بیشتر از تو میدونم. راکشی، اون موقع که بیشتر از همیشه بهت نیاز داشتم کجا بود؟ خواستگار اومده به خودم حلش می‌کنم. من با هیچ حرفی ندارم. همه محلو جمع میکنم و به همه اینو میگم. نگه کن. سرریخت امروزم فقط یه تیزه. قسمت اصلی هنو مونده. اگه یه کلمه دیگه علیه دخترم بگی یه جوری در ملأ عمر رسوات میکنم که سرتو نتونی بالا بگیری. راکشی به هیچ عنوان عروس این خونه توی خیابون و بالا پشت بوم نگران آبروی باباش نبوده. حالا میخوای من اونو عروس خونم کنم؟ اشتباه تو اینه که به مردا اعتماد کردی، ولی همه زن‌ها این اشتباهو میکنن. दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू. ای خدا الان چی میشه؟ واقعا خودم هم نمیدونم مونا. از پیامت فهمیدم که حتما یه مشکل خیلی جدیه، واسه همین قبل از تعطیل شدن کلاس بدو اومدم. نمیدونستم مشکل اینقدر بزرگه. آبچینگی خیلی عوضی از آب در اومد. الان من چیکار کنم مونا؟ به این راحتی ها ول نمیکنه. اصلا چی میگه؟ چی میخواد بگه آخه؟ از وقتی راجع به خواستگارم فهمیده فقط داره فرار میکنه. نه گوشیشو جواب میده، نه خودش زنگ میزنه. خدا لعنتش نکنه. جرأت آبچینگی رو ببین. ازت جواهرات و طلا میخواد، حتی راه حل نشون میده که دزدی کنی. متاسفانه خودم این اجازه رو بهش دادم. نه من اونجا ملاقات میرفتم، نه اون نقطه ضعف من دستش میومد. اینجوری تهدیدم هم نمیکرد. از من میشنوی؟ انگشترتو بده و از شرش خلاص شو. به این راحتی ها نیستش که. این ماجرا حالا ها میخواد طول بکشه. اونم همینطوری به این تهدیداش ادامه میده. خب میخوای چیکار کنی؟ اصلا دلم میخواد خودم رو بکشم. مونا من نمیتونم طلاهای مامانم رو بدزدم. اونا آخرین یادگارای مامانمه. فقط واسه این نجات جون خودم طلاهاشو به اون زنی که یه سیریش نمیدم. بهترین کار اینه که خودم رو بکشم. راکشی این حرفو نزن. قلبم داره میاد تو دهنم مونا. حالم خیلی بده. عادی بیا خداحافظ پسرم. آفرین، مواظب مامانت باشی. با داداشت هم دعوا نکن. خب اصلا برو بغل دایت. برو بیا دیگه. مواظب بچه ها باش. بریم. خداحافظ. تنهایی حوصله‌ام سر رفته بود. خواستم یه چند دقیقه بیام پیش تو بشینم. باشه، شما اینجا بشینین، من میرم توی سالن. هر دوتامون تو سالن میشینی. دارم میگم تنهایی حوصله‌ام سر رفته بود. داری نگهبانیمو میکنی. تو اینطور فکر کن. ببینم مثلا واسه چی اینقدر من گیر دادی؟ لطفاً راحتم بذار. چرا اینطور فکر میکنی؟ اون یکی بالشتو بده. آبجی شما با مامان حرف میزنین دیگه. حالا که اومدم معلومه حرف میزنم. به نظر شما قبول میکنه؟ نمیدونم. با وجود اینکه دایی مخالفت کرده؟
دایی چرا مخالفت کنه؟ ببین اسلم، بشرا رو از این مسائل دور نگه دار. اون هیچ تقصیری نداره. برای اون غم به هم خوردن نامزدی کافیه. دیگه بیشتر از این اذیتش نکن. تو برای خودت تلاش کن. آبجو بهش زنگ بزنم؟ از دیروز بهش زنگ نزدم. حتما خیلی نگرانه. آره. بعدن با خیال راحت همه چی رو برام تعریف بکن. باشه؟ حتما. هر چقدر مسیر طولانی باشه بازم حرفامون تمومی نداره. من میبینم. اگه کسی واسه من اومده نفرستینش تو. در ضمن من الان میخوام بخوابم. نمیخوام هیچکی رو ببینم. بیدارم نکنید. داداش فیض، اول اینو به من بگو لطفاً. آخه مشکل این پسره چیه برادر؟ آیا باباش قبل از مردنش این محل رو به اسمش کرده بود؟ آدمایی مثل حاجی و عنایت هستن که اونا پرش کردن. کاری نمیکنن، اینو انداختن وسط. انداختنش وسط؟ همون موقع هم برام شر شد که به خاطرش مجبور شدم خونه پدری خودم و محلم رو ترک کنم و برم. خب اینا اونو پرش کرده بودن. تو که میخواستی دخترشونو بگیری. خب بله آره. من به خاطر پسرم چشم روی همه چی بستم و حاضر شدم. ولی میدونی اون احمق کلن زندگی پسرم رو نابود کرد. الانم برای عروسی راضی نمیشد. به سختی تونستیم راضیش کنیم والا. میگم داداش فیض، نکنه در مورد خواستگاری به این یا کسی دیگه چیزی گفتی؟ نه به کسی چیزی نگفتم، ولی آخه چرا باید مخفیش کنیم؟ آره راست میگی، اصلا نباید مخفی کنیم، ولی ببین آدمای عوضی دور برمون زیادن. نمیدونیم کی قراره دست به چه کاری بزنن. واسه همینم میخوام اول تاریخ عروسی مشخص بشه، بعدش به همه اعلام بکنیم. دخترم هم که همه ازدواج کردن از خارج بیان، انشالله یه جشن خیلی بزرگ میگیریم. انشالله. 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 ای وای راکشی، صورتت چقدر بشاشه، انگار که تازه باش حرف زدی مگه نه؟ آبجی نگین، من که گفته بودم اگه کسی واسه من اومده نفرستینش تو. راستش من دیروز تو رو با اسلم دیدم. نه قسم میخورم من نبودم. من باهاش نبودم. نه خیر تو بودی. سر رو شونه های اسلم گذاشته بودی آهنگ میخوندی. آبجی از سنت خجالت بکشین، دروغا چیه میگی؟ ای بابا راکشی، من خودم شما دوتا رو با هم دیگه دیدم توی خوابم. میبینی حالا شما دوتا توی خوابم هم میاین، آخه من چیکار کنم؟ خب بی خیال بگو طلا رو گرفتی؟ چی؟ ای بابا طلای مامانت دیگه. فعلا یه دونه سرویسم بدی کافیه. ببین آبجی نگین، توی خونه هیچی نیست. اگه بود من واسهتون میآوردم. بابام همشو گذاشته توی بانک. خب به بابات بگو از بانک بیارتش. بهش بگو عروسی همسایه میری و میخوای بپوشیش، بعدم براش بهونه کن که گم شده. ببین اصلا کار سختی نیست، البته اگه خودت بخوای. آبجی نگین، من این کارو نمیتونم بکنم. لطفاً منو ببخش آبجی نگین، ببخشید. فکر کن من دخترتم، بعد ببخشید دیگه تکرار نمیشه.
باشه، من تو رو بخشیدم، پس تو هم منو ببخش. باشه، وقتی که به خونواده ی اسلم و بابات همه ی کثافت کاریاتو گفتم. نه آبجی لطفا التماستون میکنم، لطفا به کسی هیچی نگین. باشه بابا منو میکشه، اسلمم میکشه، لطفا به کسی هیچی نگین. باشه هرچی بگین همون کارو میکنم. خواهش میکنم به بابام هیچی نگین، به بابام هیچی نگین، خواهش میکنم. ولی همه زن‌ها این اشتباهو میکنه. این دست خودت نبوده. دیگه این اتفاقو فراموش کن. باشه دیگه گریه نکن. به بابات زنگ بزنم که کجا مونده. میشه شما امشب و پیشم هم بخوابین؟ من خیلی دوستتون دارم. مامان جون. امجد، غذا تو که خوردی به اسلم زنگ بزن و ازش بپرس که کی میرسه خونه. بهم گفت که قبل از تاریک شدن هوا میرسه. ماما ببینین کیا رو آوردم. بسم الله بسم الله. خب میگفتی خواهرتو با خودت میاری، یه غذای خوب براش درست میکردم. سلام علیکم ماما. علیک سلام. دخترم پیشونیت چی شده؟ راستش دیروز خوردم زمین. چجوری زمین خوردی؟ جوری که امروز شما رو سورپرایز کردم. دیروز آبجی هم همینجوری سورپرایز کردم. از خوشحالی دوید سمتم و بعدش خورد زمین. دروغ نگو پسر. بیا هادی ما بریم داخل. سلام علیکم داداش جان. علیک سلام. چطوری؟ چی شده؟ از اومدن من خوشحال نشدی؟ نه فقط یهویی دیدم تو تعجب کردم. بیا اینجا بشین. بدش به من. زینب تو راحت بشی، من برات غذا میارم. حتما تو را خسته شدی. پاشو راکش. چرا پیش پاش افتادی و داری التماس میکنی؟ بفرما. خیلی خوب شد که خودش حرفامونو شنید. نامادریت کافیه که به همه این خبر رو برسونه. من برای کشتن تام کافیه. واسه چی تهدیدش کردی؟ ها؟ ولم کن. خوشم نمیاد که اصلا با یه زن کثیف و خیابونی مثل تو دهم به دهم بشم. اصلا مگه لیاقت داری؟ از کدوم طلا حرف میزنی؟ خیلی میسوزی نه؟ اگه پول شوهرت برات بس نیست بگو یکی رو برات پیدا بکنه. بگو. ولم کن دیگه، ساکت نمیمونم. باشه ولت کردم. من جیغ میزنم، همه محل رو جمع میکنم و به همه اینو میگم. چی میگی؟ چی میگی؟ همین که راکشی و اسلم و دوتایی کنار هم دیگه دیدم و وقتی اومدم نصیحتش کنم شما دوتا منو کتک هم زدین. همچین حماقتی نه، چون بعد از اون کاری میکنم که تا 7 نسلت به یاد داشته باشه. چی کار میکنی؟ چی کار میکنی؟ نگی کنی. درسته از اونجا بیرون اومدم ولی هنوز آشنا زیاد دارم. پلیس دم در خونت میارم و یه بلایی سرت میارم که از تعجب دهنت باز بمونه. وایسا.
ولم کن بذار برم. دیگه با تو و این دختر عوضی هیچ کاری ندارم. شما رو با کثافت کاریاش تنها میذارم. اگه یه کلمه دیگه علیه دخترم بگی یه جوری در ملأ عمر رسوات میکنم که سرتو نتونی بالا بیاری. ببین هنوز هیچی نشد. گوش کن چی میگه. به من نگاه کن. بعد از امروز نبینم نزدیک خونمون بشی. دخترمو فراموش میکنم. خودم بلدم چطور از خونم و دخترم نگهداری بکنم. ببین چی میگم. میذارم از اینجا بری. این بار بهت سخت نمیگیرم. ولی اگه اون دهنتو باز کنی بهت نشون میدم با کی طرفی. فهمیدی؟ حالا برو. برای امروز درسی خوبی گرفتی. برو. برو بیرون یالا. واقعیت رو به هم بگو. همه چی رو گفتم. تو هیچی نگفتی. اسلم به من نگاه کن. اسلم به من نگاه کن. مامان بهتون گفتم دیگه. اسلم دارم میگم به من نگاه کن پسر. به هم بگو. واقعیت رو بگو. زینب چطوری زخمی شده؟ اسلم چرا حرف نمیزنی؟ حرف بزن. بگو اسلم. مامان بیا بشین. بیا اینجا. مامان الکی فکر خیال نکنین. آبجی زینب هیچی نشد. واقعیت رو به هم بگو. واقعیت رو. مراد با زینب چی کار کرده؟ بگو. حرف بزن اسلم. زینب چه شده؟ اسلم دارم ازت چیزی میپرسم. به هم بگو چه بلایی سر زینب اومده؟ گریه نکن. دیگه چقدر میخوای گریه کنی؟ ببین لازم نیست بترسی. اون دیگه نمیاد. جرأت نمیکنه که بیاد. اگه اول به هم میگفتی پس شما واسه این منو تنها نمیذاشتین که من خودمو نکشم؟ عزیزم مردن انقدر راحت نیست که برای هر کس از راه رسید بمیری. من اشتباه خیلی بزرگی کردم. به آبجی اعتماد کردم. نباید میکردم. اشتباه تو اینه که به مردا اعتماد کردی. ولی همه زنها این اشتباهو میکنه. این دست خودت نبوده. دیگه این اتفاقو فراموش کن. باشه دیگه گریه نکن. به بابات زنگ بزنم که کجا مونده. میشه شما امشب و پیشم هم بخوابین؟ من خیلی دوستتون دارم. مامان جون. من همینجا. بی سر و صدا همه چی رو تحمل کردی.
با مامانت درد دل کن دخترم. یادمه یه بار با مامانم درد و دل کردم، ولی درد غیرت رو هم به دردم اضافه کرد. بیخیال مامان، بس کنی. خودم انقدر گریه نکردم. گریه نکنی. با مراد حرف میزنم. چه حرفی میزنین؟ میگم دخترمو برای این بهت سپردم که روش دست بلند کنی. امروز اون زخمی که اون بهم زده اشکتون رو در آورد، ولی برای ازدواج کردن با اون خودتون بیشتر از همه زخمیم کردی. گریه نکنی. راکشی، از دیشب دارم زنگ میزنم و یادم پیام فرستادم. کجایی؟ تو کجا بودی؟ وقتی من داشتم جون میدادم. راکشی، باید سری میرفتم. آخه آبجیم، ببین بعداً همه چی برات تعریف میکنم. ولی تو چرا انقدر ناراحتی؟ خواستگار اومده بود؟ خب واسه چی داشتی جون میدادی؟ خودم حلش میکنم. چطوری حلش میکنی؟ بگو. میخوای چی کار کنی؟ اون موقع که بیشتر از همیشه بهت نیاز داشتم کجا بودی؟ تازه همه این دردسرایی هم که من دارم به خاطر توئه. بدون یه ذره خجالت اومدی اینجا تو چشم منم نگاه میکنی. من با هیچ حرفی ندارم. فعلا به حرفات گوش نمیده داداش. در ضمن اصلا کار خوبی نکردی. آخه چی شده؟ برو از آبجینگینت بپرس. دیشب خیلی راحت خوابیدم. وقتی دیدم توی اتاق راکشی کنارش خوابیدی. نمیدونم به عنوان دوست قبولم کرده یا مادر، ولی همین کافیه که دیگه منو پذیرفته. خیلی خوبه دیگه. بدون کدوراتی از اینجا میره و عروسی میکنه. برای چند وقتی مهمونه. من فکر نمی کنم نواز خیلی لفتش بده. تاریخش رو زود مشخص میکنه. تاریخ؟ مگه جواب مثبت دادی؟ برای چی جواب منفی بدم؟ آخه خودم منتظر این وصلت بودم. ولی اونا که فقط یه بار اومده. درسته که باهاشون رفت و آمد کردی، ولی
طبق اصول منم باید یه بار خونشون برم و پسره رو بیشتر بشناسم. یا اینطور فکر کنم که خودت هنوز منو از ته دلت مادر راکشی قبول نداری و الا حتما نظرمو در این مورد میپرسیدی. نه اینطور نیست. خب من فکر کردم از انتخابم راضی هستی. خوشحال میشی که یه خواستگار خوب براش پیدا کردم. باشه فیض‌الله، اصلا منو بیخیال. حداقل رضایت دخترتو یه بار میپرسی. رضایت دخترم؟ ما همچین رسمی نداریم. همچین رسمی نداریم یعنی چی؟ فکر کرده بودم تو از یه خانواده بزرگ مذهبی و اسلامی هستی و بهشون تعلق داری. حالا تو میگی رسم ما؟ خب ما مسلمانیم دیگه، با عقاید محکم. آره فیض‌الله، خدا دستوراتی رو برای زن داده. در مورد اونام یه خورده بدون. در ضمن شما مردا خیلی عجیبین. دین میکنید ولی دستورات مربوط به مردا یادتونه. خداوند دستور داده که قبل از عقد رضایت دختر رو باید پرسی. خودم بیشتر از تو میدونم. فیض‌الله، ما هم کتاب خداوند رو میخونیم. ما هم بسم الله و آمین داری. اینقدر رو که منم میدونم. نگین عزیزم، اینقدر بی‌صبرانه منتظرم بودی؟ چی؟ چه مزخرفی میگی؟ چرا اینجوری صدا میزنی؟ برو بیرون، از اینجا برو بیرون. به خاطر تو قبلا هم خیلی تحقیر شدم. من نه، بلکه دوست داشتنم. عشقم تو رو به این حالت رسونده نگین. چه مزخرفی داری میگی؟ پسر نکنه دیوونه شدی؟ پدر شوهرم الان خونه است. اگه اون ببینه چی میگه؟ ولی هر روز هم این بساطه. قبلا که همچین رفتاری نداشتی. الان چرا ناز میکنی ها؟ نکنه عقلتو از دست دادی؟ آره عقلمو از دست دادم. من دیوونه شدم. هر وقت زیبایی تو رو میبینم حیوان وحشی درونم زنده میشه و بعدش پسر عوضی گم شو، برو بیرون از اینجا. تو رو بچه‌م میدونستم و رو سرم سوارت کردم، ولی تو احمق از اینجا برو بیرون. وقتی فوش میدی یا دلم خود یه لقمت کنم. تو خجالت نمیکشی؟ گم شو برو بیرون. شوهرم الان از سر کار میاد و اگه ببینه بدبخت میشم. منم میخوام بدبخت بشی. همه اهل محل رو صدا بزن. امروز همه همسایه ها باید واقعیت رو بدونن. اون وقت موانع بین من و تو از بین میره نگین جون. ببین اسلم، پیشت التماس میکنم از اینجا برو. من شوهر و بچه دارم. توی این سن کجا آواره بشم؟ اونم همینجوری بهت التماس کرده نه؟ همینجوری گریه کرده؟ تو چی فکر کردی؟ یه هوس زود گذره؟ باش خوشگذرانه میکنم میره؟ مگه تو بری تهدیدش کنی یا بترسونیش؟ منم دست رو دست میذارم میشینم؟ این خباستی که تو سراسر وجودته بذار تو وجودت بمونه. اگه دوباره کارتو تکرار کنی یادت باشه که سر ریخت امروزم فقط یه تیزر بود. قسمت اصلی هنو مونده. اون وقت بیا به مردم ثابت کن. گرفتی نگین جون؟ خدا لعنتشون کنه. به خاطر تو دنبال خواهرش رفته. میگفت اون خانواده رو راضی میکنه. به زودی قرار خواستگاریت بیان.
کارای نگین رو شنید انقدر عصبانی شد مثل اسفند رو آتیش. حس کردم میخواد بره تیکه تیکش کنه. گفت اون چطور جرأت کرده راکشی منو اذیت کنه و گریه‌شو در بیاره؟ تموم شد؟ بیا زودتر بریم، دیرمون میشه. همه چی رو برات گفتم، دیگه باهاش قهر نباش راکشی. چی؟ راکشی؟ جلوی چش خودم همچین کاری کردن؟ مامان برای ازدواج مجبورش نکنی. لازم نیست همیشه به حرف بچه ها گوش بدیم. همونطور که پیغامش رو برای من آوردی، پیغام منم الان براش ببر که این عشقو برای همیشه از قلب و ذهنش بیرون کنه. این غیر ممکنه. چرا غیر ممکنه؟ مگه بچه‌ای؟ تو هم نمیفهمی چه خبره؟ به هم زدن وصلت، اونم توی خانواده، انقدر راحت نیست. به نظر من دایی از ته دلش این وسط رو قبول نکرده. نمیدونم چه معیارایی برای دامادش داره. الان که اینقدر گیر داده بعداً میخواد چه شرط و شروطی بذاره. حتی اگه اون دخترش رو بهمون نده، بازم راکشی به هیچ عنوان عروس این خونه نمیشه. چرا؟ مگه راکشی چه عیبی داره؟ فکر میکنی این عیب کمیه که اون دختر قبل از ازدواجش عاشق یه پسر غریبه شده و باهاش ارتباط داره؟ که شرم و حیا تو وجودش تموم شده؟ توی خیابون و بالا پشت بوم نگران آبروی باباش نبوده؟ حالا میخوای من اونو عروس خونم کنم؟ برای ادامه دادن نسل پسرم؟ همچین دخترایی لیاقت ندارن که چی؟ پس برای چی منو به زور به مراد دادید؟ اون بیچاره چه تقصیری داشت؟ نه خیر، فقط این مشکل نیست. امجد و فیض‌الله وقتی روبرو میشن با هم دعوا دارن. اون زن خیابونی رو که آورده خونش به خاطر اون اهل محل ارتباط داشتن و که چی؟ حتی سلام علیکم قطع کردن و تو میخوای من باهاش فامیل شم؟ مامان 100 تا جواب حاضر دارین. ولی من فقط یه سوال دارم. اون مادری که زخم روی پیشونی بچه‌شو میبینه و چشماش اشکی میشه، چرا احساسات بچه‌شو درک نمیکنه؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.